چالش بزرگ، حساس ترین منطقه اروژن زن کجاست؟ به چالش جدیدمون خوش اومدید. امروز با یک سوال جذاب پیشتون هستم. به نظرتون مهمترین نقطه حساس بدن زن کجاست؟ ما به دنبال پیدا کردن پاسخ این سوال هستیم و دعوت میکنم همراه ما باشید تا با هم بررسی بکنیم که در بدن زنان کدوم نقطه بیشترین احساس لذت رو ایجاد میکنه. نظرتون رو در کامنت ها با ما به اشتراک بذارید و با دوستانتون هم در این مورد صحبت بکنید. واقعا لذیذترین و مهمترین نقطه حساس بدن زنان کجاست؟ منتظر نظرات شما عزیزا هستم. سلام، مریم هستم، یک روانشناس و مربی حرفه‌ای در آنتاریو کانادا. من ویدیوهایی رو میسازم که به شما کمک میکنه بهترین رابطه جنسی و عاطفی خودتون رو داشته باشید. لطفاً با ساب و لایکتون ازمون حمایت بکنید. ممنونم که کنارمون هستید. همتون رو دوست دارم. فرق تحریک زن با مرد. اجازه بدید کمی در مورد مردا صحبت کنم. ما نمیخوایم این موضوع رو تعمیمش بدیم، اما معمولاً برای برانگیختن یک مرد از نظر جنسی خیلی کار لازم نیستش. عکسی از یک زن برهنه رو به اون نشون بدید یا فقط فاق او رو بگیره. او احتمال داره که آماده بشه، اما زنان با مردا فرق میکنن. داستانشون متفاوته. به عبارت دیگه زنها ترجیح میدن از مسیر دیدنی لذت ببرن. خیس کردن و شیدا کردن خانم شما در رخت خواب مستلزم فشار دادن دکمه های مناسب برای اوه. منظور ما از دکمه مناطق اروژن زن هستش که خیلی حساسن. مناطق اروژن رو میتونید به عنوان نقاط شیرین زنانه هم نام ببرید. صبر کنید، منطقه اروژن چیه؟ ناحیه اروژن ناحیه‌ای از بدن هستش که مملو از انتهای عصبیه و اغلب زن رو وحشی میکنه. مطمئناً مردان هم دارای مناطق اروژن هستن و برخی از اونا بین این دو مشترکه. با این حال مناطق خاصی وجود داره که فقط برای زن هست و وقتی این ناحیه رو لمس میکنید، میبوسید، لیس میزنید یا به طور کلی نوازش میکنید، مطمئناً او خیستر و وحشیتر میشه. تحریک یک منطقه اروژن بهترین راه برای کمک به شریک زندگی شماست که روشن بشه و آماده عمل بشه. برخلاف تصور رایج که هستش، لازم نیست که مستقیما به سینه ها، کلیتوریس و واژن او وارد بشید. نقاط حساس کمتر شناخته شده هم وجود داره که اون زن رو دیوانه میکنه و براش لذت رو به وجود میاره. بهترین مناطق اروژن برای زنان که اونها رو تحریک میکنه. به یاد داشته باشید که هر زنی متفاوته. ممکن هست با زنی ملاقات بکنید که دوست داره پاهاش رو لمس کنن، اما دیگری از این کار متنفره. این چیز شخصیه، اما این مناطق تحریک پذیر برای زنان به طور معمول به شما کمک میکنه تا مناطق مناسب برای سرگرمی جدی و جنسی رو هدف بگیرید. پاها. برای لذت بردن از یک مالش خوب و حسی پا نیازی به فیتیش پا ندارید. هر دو جنس از احساس نوازش شدن پاهای خودشون لذت میبرن. از طرف دیگه زنان پاهای حساستری رو دارن، به خصوص روی پوست نزدیک انگشتای پا. از این کار با روغن میتونید استفاده بکنید و کمی روی پوست اون رو مالش بدید. اگر از عهده این کار برمیایید و اگر پاهای او رو به اندازه کافی تمیز میدونید، میتونید با چرخوندن و یا لیس زدن او رو اذیتش بکنید. سر و پوست سر. اگر تا به حال ماساژ سر رو تجربه نکردید، با این واقعیت مخالفت نخواهید کرد که این یکی از آرام بخش ترین احساساته.
پوست سر انسان هزاران پایانه عصبی داره که اون رو به لمس بسیار حساس میکنه. این قطعاً یکی از بهترین مناطق اروژن برای زن‌ها هستش. یک راه خوب این هست که شما میتونید ماساژ سر رو داشته باشید برای او. از این کار لذت میبره. این مطمئناً تمام بدن اون رو به لرزه در میاره و او رو گرم و مبهمش میکنه. هنوز به نقاط حساس نرسیدیم. البته شاید از نظر شما رسیده باشیم. تو چالش ما شرکت بکنید. به نظر شما کدوم نقطه بیشترین احساس لذت رو ایجاد میکنه؟ لطفاً نظرتون رو برامون بنویسید. اجازه بدید من هم کمی نوشیدنی بخورم. ممنونم عزیزای من. بریم برای ادامه ویدیو. شکم یکی از بهترین مناطق اروژن برای زنان هستش. زنان میتونن نسبت به شکم و ظاهر خودشون کاملا خودآگاه باشن. با این حال اونها نمیدونن که اگر به مردشون اجازه بدن کمی با اون بازی کنه چه حس خوبی رو خواهند داشت. قسمت تحتانی شکم به ویژه ناحیه زیر ناف شبکه‌ای از اعصاب متصل به واژن رو داره. به این معنی هستش که نوازش کردن پوست شکم مثل تکون دادن واژن او برای تحریک هستش. با این حال باید مراقب باشید چون برخی از زنها ممکن هستش که تحریک شکم رو بهشون کمی قلقلک دست بده. یک بوسه ملایم و کشیدن خطوط مثل دایره‌ای با انگشتاتون یا امضای نام خودتون بر روی شکم او و نوک اون نافش میتونه او رو هیجان زده بکنه. لب‌ها برای بوسیدن لب‌ها یک منطقه اروژنی آشکار هستش و به این دلیل غلظت بالای انتهای عصبی به راحتی قادر به دریافت احساسات لذت بخش هستش. 100 برابر بیشتر از نوک انگشتان وجود داره. بنابراین با فشار ملایم، رطوبت و دما اونجا رو حساس بکنید. عمل بوسیدن سیگنال هایی رو به مغز میفرسته که هورمون های احساس خوبی مثل اکسیتوسین و سروتونین رو آزاد میکنه. این به سرعت به حالت بالاتری از برانگیختگی جنسی رو تبدیل میکنه. با این حال یک بوسنده خلاق باشید. با کمی بوسه و یا نوک زدن، مکیدن میتونید یک شعف رو در او به وجود بیارید و احساس خوب و خیس رو در اون منطقه برای او به وجود بیارید. قسمت داخلی ران. شرط میبندم که قبلا این رو در فیلمی دیدید. در حالی که در اتوبان رانندگی میکنه، اون مرد یک دستش رو روی فرمون و دست دیگرش رو روی ران زیبای زنی نوازش میکنه و قرار داده که او رو به شدت از نظر جنسی تحریک میکنه. این بسیار دقیقه چون اون لکه سرنوشت ساز پوست در نزدیکی واژن قرار داره و اون رو به یک منطقه اروژن قوی در زنان تبدیل میکنه. میتونید با نوازش آرام قسمت داخلی ران او با نوک انگشتای خودتون این لذت رو چندین برابر بکنید. ران داخلی او رو نوازش بدید. به آرامی به سمت بالا نزدیک واژن بشید. این کار او رو به یک انتظار آزاردهنده تبدیل میکنه و اثرات لذت رو شما میتونید در او به خوبی ببینید. پشت گردن یکی از بهترین نواحی اروژن برای زنها پشت گردن هستش. این منطقه دیگه‌ای هستش که مملو از
انتهای عصبیه و با یک تکه پوست نازک پوشیده شده. به همین دلیل هستش که این منطقه اولین جایی هستش که هنگام آفتاب سوختگی آسیب میبینه. توجه زیاد به این منطقه یک راه خوب و سریع برای شهوتی کردن او هستش. با لمس دادن شونه او شروع بکنید و تا پشت گردن او حرکت بکنید. یک نشونه خوب برای عاشق زمانی هستش که سرش رو بلند میکنه تا گردنش رو بیشتر بلند بکنه. وقتی این اتفاق میفته اون وقتی هستش که شما با بوسه گردن اون رو حسابی خیسش کنید. نوک سینه ها. نوک پستان زن یک ناحیه اروژنی هستش که مردم با اون آشنا هستن. مردان به سمت اون کشیده میشن. نوک سینه ها یکی از حساس ترین قسمت های بدن هستش و برخی از اونها به حرکت های فوری هم حساسه. زنان در واقع میتونن از حرکت نوک سینه به ارگاسم برسن. نوک سینه ها همراه با کلیتوریس هر دو مستقیما به مرکز مغز زن که مسئول برانگیختگی هست متصله. یک راه خوب برای شروع ردیابی دایره‌های روی نوک سینه انجام بدید. از پایه شروع بکنید و مارپیچ‌های کوچکتری رو بسازید و به سمت نوک سینه حرکت بکنید. راه دیگه این هستش که سینه او رو به آرامی به بالا ببرید و در حالی که از لبها و دهان خودتون برای نوازش حاله اون استفاده می کنید، نوک سینه رو مالش بدید. کلیتوریس. وقتی صحبت از مناطق اروژن برای خانوما پیش میاد، کلیتوریس تاج جواهر بدن زنه. با بیش از 8000 پایانه عصبی در یک تکه گوش به اندازه یک کشمش معجزه میکنه. با این حال فریب نخورید. همه زنا به یک اندازه تحریک نمیشن در اون منطقه و خیلی از زنا به انواع حرکت کلیتوریس پاسخ میدن. علاوه بر این هرچه به اون منطقه نزدیک میشید و لمس میکنید اونجا حساستر میشه، اما مراقب باشید، احتمال آسیب رسوندن به اون بیشتر میشه. ترفند اصلی برای رسیدن به بهترین نتیجه اینه که از لمس های پر مانند استفاده بکنید. این لون لمس اونقدر سبک هست که تقریبا اصلا وجود نداره. این نوع لمس میتونه بسیار اما قوی باشه و او رو به شعف بکشونه. به سمت یک مارپیچ و مرکز حرکت بدید و سپس به آرامی هم فشار بیارید. به نظرتون مهمترین نقطه حساس و شیرین بدن زنان کجاست؟ با ساب و لایکتون ازمون حمایت بکنید. ممنونم از همراهیتون. شاد باشید.